بودن با خاتم النبیین تصورش محتاجه تا برسه به تحققش معیت با امیرالمؤمنین. اصلا در فکر نمی گنجه معیت با سید الشهدا. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به سید الشهدا، با حسین ابن علی خواهی بود. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به امام زین العابدین، با او خواهی بود. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به امام هشتم، به دیگران هم بگید همتون قرآن رو شروع کنید، هرچه می توانید بیشتر بهتر، همه را هدیه کنید به صاحب العصر و الزمان. برحمتك یا ارحم الراحمین و صلی الله علی محمد و آله